آنچه در فصل 1 چیزهای عجیب گذشت. این فصل با مایک، داستین، لوکاس و ویل شروع میشه که دارن بازی سیاه‌چاله ها و اژدها رو انجام میدن و هیولایی که بهش دموگورگن میگن اون شکست میدن. بازی تموم و ویل موقع برگشت با هیولای واقعی روبرو میشه و روبوده میشه. صبح روز بعد جویس مادر ویل و جاناتان برادر ویل متوجه میشن که اون تو خونه نیومده. در حالی که قلدرای مدرسه دارن دوستای ویل رو اذیت میکنن، دوستای ویل متوجه میشن که خود ویل گم شده. بعد از اون با خواهر مایک یعنی نانسی و بهترین دوست نانسی بارب که نگران رابطه جدید نانسیه آشنا میشیم و استیو که یه جورایی جذاب مدرسه است. بعد با کلانتر محلی جیم هاپر آشنا میشیم که جویس با اون در مورد غیب شدن ویل صحبت میکنه. در همین حال یه مرکز دولتی محلی لباساشونو میپوشن و به چیزی که شبیه دروازه بیگانگانه وارد میشن و متوجه میشیم که دختر جوانی اخیراً از این مرکز فرار کرده که اسم اون 11 دزدکی وارد یه رستوران در همون نزدیکی میشه که چیزی بخوره و با صاحب رستوران دوست میشه و قبل از اینکه صاحب رستوران متوجه توانایی‌های 11 بشه به قتل میرسه. 11 فرار میکنه و اون طرف داستان یک بار دیگه به پسرا گفته میشه که دنبال دوستشون ویل نرن. در حالی که جستجو شدت میگیره، جویس یه تماس تکون دهنده از ویل دریافت میکنه و پسرا علیرغم هشداری که از قبل گرفتن به دنبال ویل میرن، اما به جای اون به 11 برمیخورن و 11 رو میبرن خونه مایک. همونجا 11 قایمکی توی زیر زمین خونه مایک میخوابه و مایک از آدمایی بدی که دنبال 11 هستن با خبر میشه. 11 اصول اولیه زندگی مدرن رو قبل از شناختن ویل در یکی از عکسای مایک یاد میگیره. در یه فلش بک آزمون وحشتناکی رو نشون میدن که 11 به دلیل قدرت‌هاش حبس شده و رهبر عملیات دکتر برنر که به عنوان چهره پدرانه 11 دیده میشه که 11 اون رو پاپا صدا میزنه. بچه‌ها از قدرت‌های 11 مطلع میشن. در حالی که هاپر به جستجوی ویل ادامه میده، 11 توضیح میده که ویل در مکانی معروف به وارونه است که توسط دموگورگن در جای دیگه‌ای زندانی شده. نانسی و بارب معمولاً توی خونه والدین استیو مهمونی میگیرن، خونه‌ای که بارب اون رو تایید نمیکنه. نانسی بارب رو رها میکنه و قبل از اینکه بارب توی جنگل گم بشه، جاناتان از اون عکس گرفته. جویس تماس تکون دهنده‌ای از ویل دریافت میکنه که متوجه میشه داره با برق باش ارتباط برقرار میکنه. هاپر شروع به تحقیقات در مورد تأسیسات دولتی میکنه و نانسی متوجه میشه بارب گم شده. جویس سعی میکنه با ویل تماس بگیره قبل از اینکه دموگورگن خودش رو به اون نشون بده. هاپر متوجه میشه که تأسیسات درگیر چندین پرونده‌ای حقوقیه، اما همه امیدها به زودی از بین میره وقتی بدن مرده ویل از رودخونه پیدا میشه. با این حال 11 موفق میشه به صدای ویل از طریق بیسیم مایک گوش کنه. جویس و جاناتان جسد ویل رو شناسایی میکنن، اما جویس از باور کردن اینکه این جسد پسرشه امتناع میکنه. پلیس شروع به بررسی ناپدید شدن بارب میکنه. نانسی و جاناتان اعتراف میکنن که موجودی بیچهره رو دیدن، موجودی که توی شب ناپدید شد. پسرا و 11 آماده میشن تا توی یه گرد همایی توی مدرسه برای ویل شرکت کنن. یه دعوای کوچیک شکل میگیره و 11 به کسایی که نفس میزنن یه درس حسابی میده. هاپر شروع به چیدن این پازل میکنه و متوجه میشه بدن ویل تقلبیه. اون وارد تحقیقات شده و متوجه میشه که واقعا داره چه اتفاقی میفته. بعد ناگهان در خونه‌اش از خواب بیدار میشه و یه حشره توی چراغش پیدا میکنه. نانسی و جاناتان به دنبال موجود بیچهره میرن و بچه‌ها دنبال ورودی وارونه میگردن که 11 مخالفت میکنه و میگه برای امنیت خودتون دنبالش نگردین. نانسی قبل از مواجه شدن با دموگورگن ورودی رو پیدا میکنه و بعدن جاناتان نجاتش میده و استیو به جاناتان حسودی میکنه. بعد از خرابکاری هواپیما 11 فرار میکنه و از یه فروشگاه محلی مواد غذایی مورد علاقه‌اش یعنی تخم مرغ رو میدزده. هاپر سوءظن‌های جویس رو تایید میکنه و اونا به ملاقات زنی میرن که به شدت معلوله و دخترش رو در اثر حمله به تسلیحات دولتی از دست داده. نانسی و جاناتان خودشون رو برای مبارزه با دموگورگن آماده میکنن، اما قبلش جاناتان با استیو درگیر میشه. یه دعوای ریز پیش میاد و به دلیل مبارزه با استیو هاپر دستگیرش میکنه. بعدم هاپر و جویس با نانسی و جاناتان برای یه دشمن مشترک همکاری میکنن. پسرا با قلدرهای مدرسه رو میشن و مایک مجبور میشه از صخره بپره پایین، ولی خوشبختانه 11 سر میرسه و علاوه بر نجات مایک بازوی اون قلدر رو هم میشکونه. با این تفاصیل آدمای بعد بچه‌ها رو در حال فرار ردیابی میکنن و 11 با واژگون کردن یکی از اون ونها اون روز رو قصر در میرن. استیو در نهایت یکی از آدمای خوب میشه و هاپر
هاپر بچه ها رو پیدا میکنه. 11 سعی میکنه با ویل ارتباط برقرار کنه اما فایده ای نداره. با این حال فکر میکنه که حواسش مسدود شده و باید توی آب باشه تا بتونه این کار رو انجام بده. جسد بارب رو پیدا میکنن و ویل رو تشویق میکنن که کمی بیشتر دووم بیاره. در همین حال هاپر و جویس قبل از اینکه توسط نیروهای امنیتی دستگیر بشن وارد ساختمون میشن تا ویل رو پیدا کنن. هاپر با اونا معامله میکنه که به جویس و خودش اجازه بدن وارد باد وارونه بشن. بعد از این با فلش بک هایی از دختر جوان هاپر آشنا میشیم که در اثر سرطان فوت شد. نانسی، جاناتان و استیو دموگورگن رو به خونهشون میکشن و سعی میکنن اون رو به دام بندازن اما موفق نمیشن. مایک قبل از اینکه آدمای بد برای بردن 11 سر برسن احساسات واقعی خودش رو نسبت به 11 بروز میده اما دموگورگن حرفشون رو قطع میکنه و همه اونا رو میکشه. جویس ویل رو در آستانه مرگ پیدا میکنه و هاپر اون رو به هوش میاره. 11 ضعیف میشه اما از آخرین ذره قدرتش برای متلاشی کردن دموگورگن استفاده میکنه. ویل توی بیمارستان بهبود پیدا میکنه و هاپر بعد از 1 ماه در حال سوار شدن توی یه ماشین دولتی دیده میشه و پسرها هم دارن بازی میکنن و مایک هنوزم 11 رو از دست داده. نانسی در نهایت به استیو برمیگرده و ویل هنوزم از تجربه تلخ باد وارونه رنج میبره و در آخر هاپر رو میبینیم که تخم مرغ‌هایی مخصوص 11 رو توی جنگل میذاره. امیدوارم از خلاصه بندی این فصل راضی بوده باشید و منتظر فصل بعدی باشید. شیمی روز بخیر.